بدون تردید حزب اسلامی افغانستان یکی از احزاب مهم جهادی در دوران جهاد بود و قبلگاه ما هم در پنجشیر یکی از قماندانان دلیر جهاد در پنجشیر بودند. بنابراین سوابق حزبی ما باعث از این شد که ما مصروف فعالیت‌های سیاسی در چوکات حزب اسلامی باشیم و اخیراً باعث سخنگوی این حزب مدت‌های زیادی را فعالیت داشتیم. بنابراین بعد از تعهلی که در افغانستان به وجود آمد، حکومت قبلی سقوط کرد و یک گروه وحشی و جاهل به نام طالب بالای مردم ما حاکم شد. تصور ما این بود که این گروه جاهل و مزدور و بدنام از گذشته ها درس عبرت می گیرد و به یک حکومت همشمول که مورد قبول همه مردم افغانستان باشد پند می دهد. ولی شما شاهد بودین که در اولین اقدام بدون مشوره و نظر شورای اجرایی و شورای مرکزی حزب، برادر حکمتیار از طالبا بدون قید شرط حمایت کرد. حمایت بلا قید شرط حزب اسلامی و در پهلوی از او که بعد از سقوط 33 ولایت تنها ولایت پنجشیر بود که در برابر طالبان استادگی میکرد و در مذاکره را باز کرده بود. شما شاهد هستین که تاکید متاسفانه تاکید حکمتیار برزی بود که باید پنجشیر از رای حل نظامی قضیهش حل فصل شوه. با تعقیب از او در خطبه های نماز جمعه معکدا بدون از اینکه اطلاعات دقیقی از پنجشیر داشته باشند، معلوماتشان در مورد این ملت قهرمان و مجاهدی که سنگ و چوبش مجاهد است فتواهای را به نفع طالبان صادر کردند. و این موقف جدی برادر حکمتیار باعث از این شد که ما دیگر با آنها رابطه نداشته باشیم. در کنال ملت ما، مردم ما با خدای خود تعهد کردیم در سنگر تا رمق حیات الله پیروزی افغانستان تحت آمریت عامر صاحب احمد مسعود فرزند قهرمان ملی از مردم ما، از عزت ما، انشاءالله به مبارزه نظامی خود در سنگرهای دفاع از عزت و شرف مردم خود به مبارزه خود ادامه میدیم. فردی از مجاهدین مؤمن متحد به اسلام که در حزب اسلامی کادرهای بسیار روشن تحصیل یافته قماندانان دلیری هستند، به همه ایشان احترام داریم ولی شدیداً مخالف موقف گیری برادر حکمتیار هستیم و من بعد که ما با جبهه مقاومت پیوستیم دیگر نمیخواهیم که هیچ نوع رابطه با آقای حکمتیار نداشته باشیم و شدیداً مخالف اظهاراتشان و این موقف گیری هایشان در حمایت از گروه طالب است.